توی این سوال یه تیر داده شده. صورت سوال میگه که اگر این تیر در حال تعادل باشه، یعنی حرکت نکنه، با توجه به بارگذاری نشون داده شده دیاگرام های خمشی و برشی رو نشون بدید، بکشیدش و تنش ماکسیموم خمشی رو توی تیر به دست بیارید. خب اول از همه دقت بکنید، اگر این تیر در حال تعادل باشه یعنی بایستی نیرویی که از بالا بهش وارد میشه با نیروی پایین با هم دیگه برابر باشه. خب از بالا چه نیرویی بهش وارد میشه؟ 400 کیلو نیوتن بر متر روی فاصله 0.4 داره بهش وارد میشه. پس از بالا میگم یک نیروی 400 کیلو نیوتنی که روی فاصله 0.4 داره توزیع شده داره بهش وارد میشه. از پایین چی؟ از پایین هم مقدار W0 داره بهش وارد میشه. پس W0 ضرب در کل تیر که هست 1 متر. پس W0 میشه 400 ضرب در 14 میشه 160 نیوتن بر متر. این میشه مقدار نیرویی که از پایین داره به تیر وارد میشه تا تیر در حال تعادل باشه. خب اگر 160 نیوتن بر متر داره از پایین به تیر وارد میشه، این قسمت میانی تیر، این قسمت 160 نیوتن از پایین داره وارد میشه و 400 نیوتن از بالا. خب میتونیم این قسمت پایین رو حذف کنیم و اختلاف اینها که میشه 240 نیوتن متر رو از بالا در نظر بگیریم. یعنی قسمت پایین اصلا هیچ نیروی وارد نمیشه، در عوض از بالای 240 نیوتن بر متر داره وارد میشه. پس عملا تیر در قسمت ابتدایی با 160 نیوتن بر متر داره در از نیرو بهش وارد میشه، بار گسترده بهش وارد میشه. در قسمت انتهایی هم 160 نیوتن متر و در قسمت وسط 240 نیوتن متر داره بهش نیرو وارد میشه. خب 240 نیوتن بر متر داره بهش نیرو وارد میشه. خب این تا اینجا تکیهگاه که نداره که عکس العملش رو حساب بکنیم، میتونیم مستقیم بریم سراغ ترسیم دیاگرام های نیروی برشی و گشتاور خمشی توی تیر. خب از ابتدای تیر شروع میکنیم و دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو برای تیر ترسیم میکنیم. دیاگرام بالایی مربوط به V و دیاگرام پایین مربوط به M. خب نیروی گسترده 160 نیوتن بر متر چون به صورت خطی هست از ابتدای تیر داره وارد میشه، میتونیم حساب کنیم که سطح زیر نمودار نیرو برابر با نیروی برشی. پس میشه 160 ضرب در 3 160 ضرب در 3 میشه 48. پس این نقطه 48. بعد از اون 240 نیوتن بر متر روی فاصله 0.4 وارد میشه. 240 ضرب در 14 میشه 96. یعنی شروع میکنه به کم شدن به صورت خطی 96 تا بیاد پایین. پس اینجا میشه منهای 48. این نقطه پایین منهای 48. این 96 تا بیاد پایین از 48 تا وقتی 96 تا رو کسب بکنیم میشه منهای 48. و بعد هم 160 ضرب در 3 که میشه 48 حرکت میکنه بالا تا برسه به 0. پس دیاگرام نیروی برشی به این شکل خواهد. حالا بیام سراغ دیاگرام گشتاور خمشی. برای محاسبه دیاگرام گشتاور خمشی سطح زیر نمودارها رو اول حساب کنیم. سطح زیر این نمودار، این قسمت ابتدایی رو حساب کنیم. یک مثلث با ارتفاع 48 و قاعده 3 میشه 48 ضرب در 3 48 ضرب در 3 تقسیم بر 2 میشه 7.2. پس این سطح این زیر 7.2 هست. سطح اینجا 7.2 هست. همینطور سطح این طرف هم 7.2 هست چون مثلث شبیه همه. اما سطح اینجا چقدره؟ میشه 48 ضرب در 2 در از این فاصله 2 هست. میشه 48 ضرب در 2 تقسیم بر 2 میشه 4.8. پس 4.8 این سطح اینجا هست، 4.8 هم سطح پایین. خب بریم سراغ دیاگرام گشتاور خمشی. از سمت چپ شروع میکنیم. چون نمودار نیروی برشی به صورت خط هست، دیاگرام گشتاور خمشی به صورت منحنی میشه با تقعر رو به بالا، چون شیب مثبت هست با تقعر رو به بالا. خب سطح زیر نمودار نیروی برشی نشون دهنده گشتاور خمشی تا اون نقطه است. پس نقطه انتهایی اینجا 7.2
2 دهم است. بعدش بایستی 4 و 8 دهم هم بهش اضافه بکنیم، منتهاش چون شیب منفی هست نمودار تقعر منفی پیدا میکنه تا نقطه در اصل 0 یا نقطه وسط اینجا، این نقطه تا نقطه وسط. خب که نمودار نیروی برشی از 0 رد شده. پس این نقطه بالاترین میشه 72 دهم به اضافه 4 و 8 دهم میشه 12. 12 نقطه ماکسیموم هست. سطح زیر نمودار تا این نقطه 12 است. بعد از اون شروع میکنه به کاهش، دقیقاً با همون شیب کم میشه، یعنی 4 و 8 دهم ازش کم میشه و بعد دوباره شروع میکنه به کم شدن با تقعر مثبت تا برسه به نقطه 0. پس این میشه دیاگرام گشتاور خمشی. این نقطه هم همون 7.2 هست. خب قسمت بعدی میگه که تنش ماکسیموم ناشی از خمش رو توی تیر پیدا کنید. رابطه‌ای که داریم هست سیگما برابر با ام سی آیوم. خب ام چقدر هست در ماکسیموم ام رو داریم 12، پس میشه 12 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در سی تقسیم بر آی. سی و آی رو با توجه به ویژگی سطح مقطع تیر از جدول میخونیم. تیر 200 ضرب در 22.5 هست. 200 ضرب در 22.5 این قسمت این پایین هست، این ردیف اینجا که ما براش میخوایم دی و آی رو محاسبه کنیم. دقت کنید که آی ضرب در 10 به توان 6 بر حسب میلیمتر به توان 4 هست. ضمناً دی هم کل فاصله است، ولی ما سی رو میخوایم جایگذاری بکنیم، پس نصف دی دورترین نقطه از تار خنثی. خب دورترین نقطه از تار خنثی. خب توی رابطه همون جایگذاری میکنیم. سیگما شد ام ضرب در سی، سیمون هست 206، پس ضرب در 206 10 به توان منهای 3 دوم نصف دی به اصطلاح. ضرب در آی مومنت اینرسی هم هست 20 برای سطح مقطع W 200 در 22.5. مومنت اینرسی آی ایکس رو داریم 20 تا، پس میشه ضرب در 20 ضرب در 10 به توان 6 چون واحدش 10 به توان 6 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای اینکه تبدیلش بکنم به متر به توان 4. خب میتونیم تنش رو از این قسمت حساب کنیم. اگر مقدار تنش رو حساب کنید میشه 61.8 مگا پاسکال ماکسیموم تنش توی تیر.